شرکت لکسوس از سال 1996 اولین نسل خودرو پرفروش و محبوب LX رو آغاز کرد. اولین نسلش به نام LX 450 شناخته میشه، نسل دومش LX 470 به بازار عرضه شد، نسل سومش از سال 2007 تا همین چند وقت پیش با نام LX 570 شناخته میشد و به بازار عرضه میشد. چند ماه پیش از نسل چهارم این خودرو شرکت لکسوس رونمایی کرد با نام LX 600 یا LX 600. سلام، من مهنوش هستم و در ویراژ امروز قراره با هم خودرو محبوب LX 600 جدیدترین محصول تولیدی شرکت لکسوس رو بررسی کنیم. برای پی بردن به تفاوتاش با نسل قبلش، کیفیت رانندگیش، ازتون دعوت میکنم من و ویراژ رو همراهی کنیم. شاید از اون زاویه‌ای که شما دارین نگاه میکنین متوجه تغییرات این خودرو نسبت به نسل قبلش به صورت دقیق نشین، اما من ریز به ریز تغییرات رو براتون لیست میکنم. اولین نکتهش به کار بردن جلو پنجره یا گریل بدون قاب یا بدون فریمه که برای اولین بار شرکت لکسوس این گریل یا جلو پنجره بدون قاب رو در طراحیش استفاده کرده. خودرویی که داریم امروز بررسی میکنیم تریم اف اسپورت، برای همین جلو پنجره‌ای یا گریل متفاوتی نسبت به مدل وی آی پی و مدل بیس داره. جلو پنجره مدل بیس حالت دوکی شکل داره، یه تیکی هست و به صورت نوارای باریک کرومی در کنار هم نقش بسته. چراغ‌های جلو مجهز شده به بروزترین امکانات و تکنولوژی لکسوس که میتونه تا حدود 600 متر رو برای راننده در شب روشن کنه. LED هستن، تطبیقی هستن، با چرخش فرمون زاویه پرتاب نور تغییر میکنه تا بهترین دید رو داشته باشیم. در این قسمت سپر 2 تا دریچه کاملا کاربردی طراحی شده. وظیفه‌شون سریع کردن عبور جریان هوا برای بهینه‌سازی سیستم خنک کننده ماشین هستش. در مدل اف اسپورت این نوار کرومی مقدار به سمت جلو کشیده تر شده که حالت اسپورتی خاصی رو برای طراحی قسمت جلو به همراه آورده. دوربینای 360 درجه‌مون یکیش اینجا قرار گرفته، سنسورهای پارک رو داریم و این خطوطی که روی کاپوت هست و حالت یه شیار یا حفره‌ای رو تو اینجا تداعی کرده کمک میکنه که طراحی قسمت جلو عضلانی تر باشه. از جمله تغییرات اساسی این خودرو تغییر در حجم موتورشه. موتور 57 لیتری تنفس طبیعیمون جاشو داده به یه موتور 3.5 لیتری توین توربو چارج 6 سیلندر. قدرتش معادل 409 حسب بخاره، گشتاوری حدود 650 نیوتن متر تولید میکنه و برای رسیدنش از سرعت 0 به 100 به حدود 6.9 ثانیه زمان احتیاج داره. گشتاور تولیدیشو از طریق گیربکس 10 سرعته کاملا جدیدش به 4 چرخش منتقل میکنه. این خودرو از نظام 4 چرخ محرک یا متحرک هوشمند لکسوس بهره منده. امکان خریداری این خودرو با یه موتور دیزل 3.3 لیتری توربو هم موجوده. دیگه خبری از موتور 57 لیتری 8 سیلندر تنفس طبیعی این خودرو نیست و دیگه هم نخواهد بود. یه موتور تشنه 57 لیتری که دیگه اثری در محصولات تولیدی شرکت تویوتا و لکسوس نداره. یه نکته خوبی که داره اینه که این خودرو به صورت استاندارد با رینگ‌های 22 اینچی میاد. طراحی‌های رینگ‌ها برای مدل اف اسپورت و وی آی پی با مدل بیس متفاوته. خودروی ما مجهز شده به یه رینگ 22 اینچی، فاق تایر 50، پهنای تایر 265. ترمزهای خودرومون برای رسوندن این خودرو 3 تنی از 100 به 0 به حدود 40 متر
احتیاج داره. نکاتی که باید توضیح بدم اینه که این خودرو کماکان گلدن ریشیو یا نسبت طلاییشو حفظ کرده. نسبت طلایی چیه؟ فاصله محوری بین محور جلو و محور عقب توی این خودرو 2 متر و 85 که این فاصله رو میگن فاصله طلایی. داشتن فضای داخلی مناسب رو برای کابین به همراه میاره. زاویه ورود و خروج این خودرو نسبت به مدل قبل تغییر نداشته. زاویه ورودش حدود 21 درجه است، زاویه خروجش هم حدود 21 درجه است. با این زاویه ورود 21 درجه میتونه تا شیبای 44 تا 45 درجه رو بالا بره. حدود 70 سانت قابلیت نفوذ ناپذیری آب داره. یعنی اگه تا 70 سانت این ماشین رو زیر آب ببرین، آب به داخل کابین و قطعات نفوذ نمیکنه. نکته دیگه که باید بگم گراند کلیرنس این خودروه که حدود 20 سانته. در حالت آفرود حدوداً 5 سانت به ارتفاع این خودرو اضافه میشه و در حالت اسپورت حدوداً 1.5 سانت از ارتفاع ماشین کم میشه که تعادل و هندلینگ بهتری رو برای ماشین به همراه بیاره. طراحی نمای جانبی یا ساید پروفایل آنچنان که باید تغییر خاصی نکرده. همونطور که بهش اشاره کردم، تریم اف اسپورت که همینجا بجش هست و تریم وی آی پی برای اولین بار در خط تولید خودرو الکس قرار گرفته. طراحی قسمت عقب تغییرات زیادی داشته. طراحی ستون یه مقدار پهن‌تر شده و کوچیک‌تر شده. 2 تا بادگیر جمع و جورم اینجا هست که برای داشتن ضریب درگ بهتر تو این طراحی قرار گرفته. چراغا حالت ال شیپشون رو حفظ کردن، اما چراغ خطر به صورت کشیده و پیوسته چراغای ترمز رو به هم وصل کرده. بج لکسوس رو اینجا داریم. کماکان برف واکن در این قسمت قرار گرفته. اسپویلر عقب به صورت بسیار زیبا طراحی شده و برای مدل اف اسپورت ما دیفیوزر هم داریم. اثری از اگزوزهای تزیینی در این قسمت نیست. 2 تا دریچه تزیینی که محل قرارگیری سنسورهای پارک هست در قسمت سپر طراحی شده. اگزوزهای اصلی در قسمت زیرین هستن. خب لکسوس LX 600 مدل اف اسپورت 2 ردیف صندلی داره، 5 نفر است و صندلی‌های ردیف سوم تو این مدل تعبیه نشده، اما کاپ هولدر داریم برای ردیف سوم صندلیایی که نیست. حجم بارمون حدوداً 700 لیتره که فوق‌العاده حجم بار مناسبیه. یه ویژگی خوبش که بروز شده بستن در سرعت بیشتری پیدا کرده، چون در مدل‌های قبل باید وای میسادی تا در باز بشه، بعد زحمت میکشیدی وای میسادی تا این در بسته بشه. در حال حاضر سرعت باز و بسته شدن در زیاد شده، اما سیستم مکش درب جلو و عقب که برای اولین بار روی این مدل قرار داده شده توسط لکسوس کماکان خیلی کنده و جوریه که شما در میبندی احساس میکنی سیستم کار نمیکنه، برمیگردی به سمت در و میبینی نه داره کار خودش انجام میده. طراحی داخلی هم به روز رسانی شده. اول من این سیستم مکش رو به شما نشون بدم که با کمال آرامش کار میکنه. طراحی داخلی درا با استفاده از چرم 2 رنگ یه مقدار جلب توجه میکنه و حالت زیبایی به طراحی در داده. 3 تا حافظه صندلی داریم. کیفیت مواد استفاده شده داخل کابین فوق‌العاده بالاه. تنظیمات صندلی به صورت برقی هستش، تنظیمات فرمون برقیه، کیفیت چرم فوق‌العاده بالاه. سیستم تهویه برای صندلی راننده و سرنشین جلو و سرنشین عقب در نظر گرفته شده. ماساژور صندلی داریم روی این مدل. طراحی صندلی برای مسافت‌های طولانی و رانندگی‌های طولانی بسیار راحت و خوبه. کوچکترین کمردرد، کوفتگی، خستگی در حین رانندگی با این خودرو به سرنشینان دست نمیده.
طراحی داخلی کابین و طراحی داشبورد به خصوص از نظر من یه مقدار ساده است. اگه چرم رنگ متفاوت استفاده می‌کرد یا بریدگی‌های چوب یا حتی از این آلومینیومی که اینجا استفاده کرده داخل داشبورد استفاده می‌کرد، یه مقدار هیجان انگیزش می‌کرد. اما در ازاش 2 تا صفحه نمایش بروز شده داریم. یکیش 12.3 اینچه، علاوه بر این که کیفیت و وضوح تصویر بالایی داره، سرعت خوبی داره، کار کردن باش راحته. صفحه نمایش پایینی 7 اینچیه، مجهز شده به دوربین آفرود و یه نکته که باید بگم، امکان انتخاب نورپردازی داخلی باهاش ممکنه. بله، لکسوس LX600 64 تا رنگ برای تنظیم نور داخلیش داره. تنظیمات سیستم تهویه هم با این صفحه نمایش امکان پذیره. یه سری دکمه میانبر هم در این قسمت هست که اگر بخوایم به صورت مجزا بدون تماس با حالت لمسی صفحه نمایش کار کنیم، این دکمه ها کار را اندازه. MTS یا سیستم حرکت چند منظوره برای این ماشین در نظر گرفته شده. حالت رانندگی رو با این کنترلگر یا ناب میتونیم بین 5 تا حالت رانندگی که داره تنظیماتش رو انجام بدیم. دنده کمک به صورت ناب چرخشی تو این قسمت قرار گرفته. لورنج داریم و فور های داریم برای این دنده. باید به سمت داخل فشارش بدیم و کنترلگر رو بچرخونیم. دنده اصلی باید روی حالت نوترال یا خلاص باشه. گرم کن صندلی داریم، سرد کن صندلی داریم، آتو هولد اینجا هستش، قفل دیفرانسیل محور عقب و قفل دیفرانسیل مرکزی برای این خودرو در نظر گرفته شده. ترکشن کنترل با این دکمه خاموش میشه و امکان تنظیم ارتفاع به صورت مجزا برای راحتی در بارگیری و سواره و پیاده شدن تو این قسمت هست. وایرلس چارج داریم که محل قرارگیریش فوق العاده خوبه. دسترسی راحت داری به موبایلت، اما سایزش یه مقدار بزرگه به خاطر اینکه همه نوع موبایلی رو پوشش بده. برای همین وقتی داری رانندگی میکنی اگه ترمز بگیری موبایل حرکت میکنه و از شارژر قطع میشه که یه مقدار ایراد داره. 2 تا جای لیوانی داریم و این قسمت یه کنسول وسط که مجهز شده به یخچال و از 2 سمت امکان باز کردنش هست. از اونجایی که تریم ما اف اسپورته، فرمونی هم که روش قرار گرفته اف اسپورته. 2 تا پدال شیفتر برای تعویض دنده به صورت منوال داریم. تنظیمات سیستم کروز کنترل و سیستم حرکت بین خطوط این خودرو در قسمت راست قربیلک فرمون قرار گرفته. تنظیمات صفحه دیجیتال پشت فرمون و سیستم صوتی در قسمت چپ قربیلک فرمون قرار گرفته. صفحه نمایش پشت فرمونمون دیجیتال شده، وضوح تصویر بالایی داره و وقتی حالت رانندگی رو حالت رانندگی اسپورت میذاری، صفحه نمایش طراحی متفاوتی به خودش میگیره. نشانگر بنزین و باتری و درجه حرارت روغن و کولنت ماشین هم به صورت آنالوگ نگهداری شده. کیفیت سواری ردیف دوم صندلی‌ها، چرم قابل قبول، فاصله زیاد پا سر، نداشتن سقف پانورامیک نمره منفی، داشتن صفحه نمایش برای تنظیمات سیستم تهویه نمره مثبت، دریچه، داشتن دسترسی آسون به یخچال نمره مثبت میگیره. آرمرست داریم، 2 تا جای لیوانی داریم، برچسبش رو من میکنم مبارکشون باشه. دریچه های هوا داریم، اسپیکر داریم، کیفیت پخش موسیقی رو برای ردیف دوم صندلی ها بالا میبره. توی این قسمت سایبون داریم، برقی نیست اما خب ایرادی نداره و بسیار صندلی راحته. جاپای کافی داری، نفر سوم هم جاپای مناسب داره به خاطر اینکه سطح تقریبا صافه و بسیار عالی. فوق‌العاده بالایی داره. چی شد؟ دوربین 360 درجه‌مون کنده شد. چی شد؟ ای وای، چرا قرمزه که؟
در حال حاضر موتور روشنه ولی کوچکترین صدایی از موتور داخل کابین شنیده نمیشه و این خودش نشون دهنده کیفیت خوب عایق بندی کابینه. در مدل LX 570 که بررسی میکردم بهش اشاره کردم، به نظرم یه حفره یا درزی بین عایق بندی موتور و داخل کابین بود که صدای موتور داخل کابین شنیده میشد که در این مدل این ایراد کاملا برطرف شده و کوچکترین صدایی داخل کابین از حرکت موتور و سرصدایی که ایجاد میکنه شنیده نمیشه. این ماشین مجهز شده به سیستم نویز کانسلیشن. نویز کانسلیشن چی کار میکنه؟ صدای اطراف رو میگیره و سر و صداشو میخوابونه و داخل کابین رو ساکت میکنه. 25 تا اسپیکر برند مارکن لوینسون هم برای این خودرو در نظر گرفته شده که پخش موسیقی فوق‌العاده بالایی رو برای این ماشین به همراه آورده. نکته‌ای که باید بهش اشاره کنم کیفیت بالای سیستم تعلیق این خودروه. سیستم تعلیقمون بادی الکتریکیه، هم امکان تنظیم ارتفاع داریم، همین که این سیستم هوشمنده. فوق‌العاده حرکت نرم و روونی رو برای این ماشین به همراه میاره و تا اونجایی که میشه با توجه به ارتفاع بالای این ماشین از انتقال حرکت‌های ناشی از سطح به داخل کابین به خوبی جلوگیری میکنه. سیستم حفظ تعادل و کنترل پایداری هم برای این خودرو در نظر گرفته شده. خیلی خیلی حرکت نرم و روون و گهواره‌ای داره وقتی حالت ماشین رو حالت رانندگی کامفورت میذاری. گفتم حالت رانندگی به صورت پیشفرض حالتهای رانندگی ایکو یا کم مصرف داره، حالت رانندگی کامفورت داره، حالت رانندگی اسپورت اس داره و این خودرو به خاطر اینکه تریم اف اسپورت هست یه حالت رانندگی اسپورت اس پلاس هم براش در نظر گرفته شده که توی حالت رانندگی اسپورت اس پلاسش فنربندی بسیار خشک میشه و تعویض دنده سریعتر میشه، وزن فرمونم یه مقدار بیشتر میشه، یه مقدار حالت رانندگی اسپورتی تر میشه، سر و صدای موتورم یه مقداری داخل کابین شنیده میشه که یعنی نشون دهنده اسپورتی شدن و قدرت بیشتر ماشینه. خب این خودروی ما مجهز شده به سیستم ضد غلتک یا آنتی بادی رول که از حرکات بدنه خودرو در حالت پیچ یا شیبای تند به خوبی جلوگیری کنه و بادی رول رو کم میکنه. به نکته‌ای که باید اشاره کنم شتابگیری خوبشه. البته این خودرو کماکان از نظر من یه مقدار سنگینه و به خاطر همین سنگینی هم شتابگیریش کماکان یه مقدار آرومه، اما نسبت به مدل قبل بهتره و سریعتر شده و کاملا این شتابگیری و سرعت شتابگیریش به چشم میاد. راحت‌تر میتونی تغییر مسیر بدی و کاملا ملموسه که این ماشین مانورپذیری بهتری داره. خب گفتم مانورپذیری، این خودرو مجهز شده به سیستم دستیار چرخش. دستیار چرخش چی کار میکنه؟ چرخ سمت راننده محور دوم رو وقتی فعالش میکنی قفلش میکنه و این قفل کردن چرخ عقب باعث میشه که شعاع چرخش این ماشین 5 متری تقریبا نصف بشه و قدرت مانورپذیری بسیار بالایی رو برای ماشین به همراه میاره. استفاده خیلی زیادی در آفرود داره و زمانهایی که فضای کافی برای دور زدن به خصوص در کوهستان رو اینا نداری میتونی از این سیستم استفاده کنی. شعاع چرخش ماشین کم میشه و قابلیت دور زدن راحت تری رو برای این ماشین به همراه میاره. از جمله حالتهای دیگه رانندگی این خود رو باید اشاره کنم به یه حالت رانندگی شخصی سازی که در اون امکان تنظیم سیستم فرمون و سیستم گیربکس و سیستم تعلیق بین حالت ایکو، حالت رانندگی اسپورت اس و حالت رانندگی نرمال هستش. از جمله ویژگی‌هایی که این خودرو بهش مجهز شده دوربین آفروده. یه ویژگی خوبی که دوربینای 360 درجه با کیفیت این خودرو داره اینه که وقتی به یه جسم یا مانعی نزدیک میشی یا سرعتتو کم میکنی تصویر دوربین جلو رو میندازه رو صفحه نمایش مرکزی که تسلطت بیشتر باشه. از جمله امکانات ایمنی که روی این خودرو هست 10 تا ایربگه.
ایربگ راننده داره، ایربگ سرنشین جلو داره، ایربگ زانو داره، ایربگ کمر داره، ایربگ ستونی داره، ایربگ سقف داره که کیفیت ایمنی این خودرو رو بالا میبره. مجهز شده به آخرین تکنولوژی‌های ایمنی شرکت تویوتا که روی مدل لکسوس قرار میده به نام 2.5. این خودرو علاوه بر داشتن 10 تا ایربگ، سیستم تشخیص عابر پیاده، دوچرخه، تصادفات از قسمت جلو داره، ترمز اضطراری خودکار در حین حرکت به سمت جلو و به سمت عقب داره، سیستم تشخیص نقاط کور داره، کروز کنترل تطبیقی داره، سیستم حرکت بین خطوط داره. سیستم حرکت بین خطوطش عملکرد بسیار خوبی داره. اسکنرایی که در اطراف ماشین هست، سطحی که ماشین داره روش رانندگی میکنه رو لحظه به لحظه اسکن میکنه. خطوط سفید، خطوط زرد رو شناسایی میکنه و بر حسب حرکت ماشین اطلاعات رو جمع آوری میکنه، به سیستم کامپیوتر مرکزی میده. سیستم کامپیوتر مرکزی بر حسب اطلاعاتی که از سنسورها و دوربینا و سیستم اولتراسونیک که این ماشین جمع آوری کرده، حرکت فرمان‌ها، حرکت چرخ‌ها رو بین خطوط هماهنگ میکنه، به طوری که اگر بدون به کار بردن راهنما بخوای تغییر مسیر بدی، این سیستم حرکت فرمون رو کنترل میکنه و شما رو برمیگردونه به بین خطوط. اگر راهنما بزنین امکان حرکت بین مسیرها رو به راحتی بهتون میده. از جمله امکانات دیگه ایمنی که روی این خودرو هست، دوربینای 360 درجه با پوشش کافی و بسیار وضوح تصویر بالایی داره. یه ویژگی خوبی هم که داره، دکمه مجزا برای فعال کردن دوربینای 360 درجه است. وقتی این دکمه رو فعال می‌کنی، یه تصویر چرخشی 360 درجه از اطراف ماشین به شما نشون میده که تسلطتون رو بسیار زیاد میکنه. سیستم تهویه این خودرو مجهز شده به 28 تا دریچه تهویه که امکان داشتن هوای مناسب رو برای داخل کابین به همراه میاره و میتونیم از طریق فعال کردن دکمه ایر کانسیرژ دمای کل کابین رو در طول مسافرت یا سفر یکسان نگه داریم که این خودش یه ویژگی فوق العاده خوبه. از امکاناتی که این خودرو بهش مجهز شده میتونم به MTS یا سیستم حرکت چند منظوره اشاره کنم که این قابلیت رو به این خودرو میده که بر حسب حالت رانندگی سیستم تعلیق، سیستم گیربکس و سیستم موتور رو هماهنگ کنه و بر حسب سطحی که داریم روش رانندگی میکنیم، حالا میخواد آفرود باشه، شنزار باشه، سطح لغزنده باشه، جاده باشه، بهترین کیفیت رانندگی رو برای ماشین به همراه میاره و از هرزگردی چرخ‌ها در شرایط رانندگی جلوگیری میکنه. دکمه کرال داریم تو این قسمت که مخصوص حالت آفروده که همون حالت خزیدن میتونم تعریفش کنم. وقتی که توی آفرود ماشین توی شن یا حالا گل گیر میکنه یا برفایی که به نسبت عمق زیادی داره، کاری که معمولاً اولین کاری که باید بکنی اینه که با فرمون بازی کنی، یعنی فرمونو بچرخونی این سمت، بعد بچرخونی به سمت مخالف و کم کم گاز بدی. کرال همین کارو میکنه به صورت اتومات، یعنی شما سیستم کرال رو که فعال میکنین شروع میکنه به چرخوندن فرمون به سمت راست، به سمت چپ، گاز دادن، با تایرها بازی میکنه، با چرخها بازی میکنه و این حرکت باعث میشه که کم کم اگر میزان درگیری چرخها اونقدر بالا نباشه، ماشین بخزه و از وضعیتی که توش قرار گرفته به راحتی خارج بشه. خب این خودرومون برای رسیدنش از سرعت 0 به 100 به یه چیزی حدود 6.9 ثانیه زمان احتیاج داره. برای این کار حالت رانندگی رو من میذارم رو حالت رانندگی اسپورت اس پلاس. ترکشن کنترلم به صورت مجزا خاموش میکنم. اگه آماده این، منم آمادم. صد. کیفیت ترمزا حرف نداره ها، خیلی کیفیت ترمزا خوبه، یعنی اعتماد بسیار خوبی رو به راننده میده. من توی فاصله بسیار کوتاهی 0 تا 100 رو زدم
و فاصله خیلی کمی داشتم، حدوداً 40 متر 41 متر داشتم که به میدون برسم. ترمز گرفتم و سر وقت و به موقع ماشین رو نگه داشت. دم شما گرم. خب این ماشینمون مجهز شده به یه ویژگی بسیار خوب و اونم داشتن تشخیص اثر انگشت برای روشن و خاموش کردن خودرو هستش. امکان برنامه ریزی برای 10 نفر هم هست. یعنی شما فقط کافیه که اثر انگشتتو به سیستم بدی، سیف کنی و وقتی که میخوای روشن و خاموشش کنی با شناسایی اثر انگشت توسط این دکمه ماشین به راحتی روشن میشه بدون مشکل. مصرف سوخت این خودرو هم بروز شده. مدل LX 570 به راحتی در 100 کیلومتر در ترافیک‌های معمول شهری یه چیزی حدود 18 لیتر مصرف سوخت داشت. این خودرو به حدود 14 لیتر مصرف سوختش در ترافیک‌های شهری کاهش پیدا کرده. در جاده حدوداً 10 لیتر میشه در 100 کیلومتر و به صورت ترکیبی یه چیزی حدود 12.5 لیتره که عدد قابل قبولیه. در 4 تا تریم تولید میشه. تریم بیس یا استاندارد داره، تریم پریمیوم داره، تریم اف اسپورت داره و تریم وی آی پی. شروع قیمتش از 495,000 درهم برای تریم بیسش هست تا 650,000 درهم برای تریم وی آی پی که تریم تشریفات هست و 4 تا صندلی داره. تریمی که ما داریم بررسی میکنیم حدود قیمت 610,000 درهم داره. لطفاً تقسیم کنین به 365 میزان دلاریشو خودتون به دست بیارین. خب باید بگم که درها توی مدل کاملا آلومینیومی شده و به لطف همین آلومینیومی شدنش حدوداً این مدل نسبت به نسل قبل 200 کیلو سبک‌تره. در آخر میرسیم به جدول ویراژ. میشه معدل رانندگی من با لکسوس LX 600 2022 تریم اف اسپورت. از اینکه منو ویراژ رو همراهی میکنین ازتون ممنونم. تا یه ویراژ دیگه، یه ماشین دیگه و یه برنامه دیگه، به خدا میسپارمتون.